زن من رو که ول کن. حتی بچه هم تو رو قبول نمیکنن. پس شما برام تنها خونه بگیرین، فقط نزدیکتون باشم. تنها؟ تو چطور میتونی تنها بمونی؟ عمو درباره ازدواجت کاملا تصمیم درستی گرفته. تازه تو نمیتونی خودتو با اینجا وفق بدی. ولی بابا من میخوام درس بخونم. لطفاً ببین وقتمو تلف نکن. خب گوشیو بده مامان بزرگ. ولی بابا به حرفم گوش بدی. نه خیر، تو حرف منو گوش کن. تو بچه یه درس خونی هم نیستی. من همه چی رو میدونم. ببین دخترم، من تو شرایطی نیستم که تو رو قبول کنم.